سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما خوش و سلامت باشید. امروز من میخوام براتون پاستا سالاد درست کنم با سس ونیگریت. همطور که میبینید من همه موادم رو اینجا آماده کردم. اول سسش رو درست میکنم، میذارم کنار که جا بیفته و بعد شروع میکنم پاستا سالادم رو درست میکنم. اول من روغن زیتونم رو میریزم، بعد سرکم رو میریزم، رد واین وینیگر، بعد آب لیموی تازم رو میریزم، دونه فلفل قرمز، ایتالیان سیزنینگ، فلفل سیاه، نمک، دیژان ماسترد و یه دونه سیر. حالا خوب به همش میزنم. خیلی خوب، حالا میذارمش کنار که خودشو بگیره و سالادمو درست میکنم. اول من پاستامو درست میکنم. آب گذاشتم جوش اومده و حالا پاستامو میریزم توش برای یه مدتی که بپزه. یه کمی هم نمک میریزم توش، درشم میذارم که بپزه. حالا یه 10 دقیقه که این پاستای من پخته الان آماده است، من اینو آبکش میکنم. من مواد پاستامو آماده میکنم. این گوجه فرنگیه که اینا رو من خوردش میکنم، گوجه فرنگی های رنگی که سالاد خوشگل میشه. حالا این فلفلای شیرین کوچیک و رنگی رو که خیلی هم زیباست من خرد میکنم. الان من براکلیمو درست میکنم. اینو به قطعات خیلی کوچیک من قسمت میکنم. در همین حد کافیه. حالا گل کلمو من درست میکنم. اینم همینجور به قطعات کوچیک اینو قسمت میکنم. اینم در همین حد کافیه. حالا من پاستامو ریختم توی این کاسه، بقیه موادشو بهش اضافه میکنم. براکلی، گوجه فرنگی، گل کلم، لوبیای قرمز، نخود فرنگی، ذرت و فلفلای شیرین کوچیک با رنگای مختلف. حالا من اینو خوب مخلوط میکنم، بعد سسشو بهش اضافه میکنم.
خیلی خوب، اینم از سالاد بسیار زیبای ما. من درسینگش رو الان روش میریزم، یک کمی هم پارمیژان چیز روش میریزم. فوق‌العاده خوشمزه است. اینم از سالاد بسیار لذیذ و خوش عطر و بوی ما که در همه فصل سال به عنوان یه غذای خیلی مقوی میشه ازش استفاده کرد. نوش جان بفرمایید. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.